امشب در 24 ترامپ میگه تهران برای مذاکره التماس میکنه، اما گفتگو فقط وقتی انجام میشه که معنادار باشه. رئیس جمهوری آمریکا گفته به زودی تأسیسات هسته‌ای کوه کلنگ رو در ایران هدف قرار میده. بازنشر تصاویر معترضان اعدام شده در ایران از سوی رئیس جمهوری آمریکا ترامپ با وحشی خواندن جمهوری اسلامی از دموکرات‌ها خواسته در قبال جنایات این حکومت بیدار بشن. و همزمان با استقرار ارتش لبنان در جنوب این کشور بعد از خروج سربازان اسرائیلی، ترامپ در دیدار با اون گفته بیروت میتونه روی حمایت واشنگتن حساب کنه. جوزفون اینجا در واشنگتن دی سی هست تا به دنبال یک توافق دراز مدت صلح با اسرائیل باشه. دیدار امروز اون و ترامپ رو اینجا اردوان روزبه از وزارت خارجه همراه شما خواهد بود. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش در کاخ سفید گفت جمهوری اسلامی با درماندگی به دنبال گفتگو با واشنگتن، اما تا زمانی که تهران برای مذاکره جدی آماده نباشه آمریکا علاقه‌ای به دیدار نداره. دونالد ترامپ که میزبان جوزف اون رئیس جمهوری لبنان بود گفت جمهوری اسلامی تا زمانی که برای گفتگوی جدی آماده نباشه باید با وزارت جنگ آمریکا طرف بشه. در این حال گفته ایالات متحده به زودی به تأسیسات هسته‌ای کوه کلنگ در ایران حمله می‌کنه. شما نمیدونید که چه گفتگوهایی پشت پرده داره انجام میشه. ایرانی‌ها به شدت میخوان که به توافق برسن برای اینکه دارن تار و مار میشن. البته وقتی که به شبکه فیک نیوز شما کسی گوش بده از این قضیه مطلع نمیشه. شما از چیزی خبر ندارین. آیا شما چیزی میدونید که من نمیدونم؟ چیزی میدونید که من نمیدونم؟ خب به ما بگید آقای رئیس جمهور. من به شما اینو میگم، اونها به شدت میخوان که با ما ملاقات کنن و تا زمانی که آماده باشن به صورت معنادار ما آماده نیستیم که با اونها ملاقات کنیم. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، در حالی وارد دهمین روز شروع دوباره جنگ شدیم که ادبیات آقای ترامپ در مقابل جمهوری اسلامی هم همینطور داره تندتر میشه. همینطوره. تمام صحبت‌هایی که امروز ترامپ کرد، حالا چه در شبکه اجتماعی خودش در این کنفرانس خبری، حاکی از تایید گزارش رسانه‌ها است مبنی بر احتمال آغاز دور تازه‌ای از جنگ به زودی. ترامپ تاکید کرد که ما کوه کلنگ رو هدف قرار خواهیم داد. این دومین بار بود فرداد که در طول یک هفته گذشته ترامپ از این کوه نام میبره. دفعه قبلی با قاطعیت کمتری گفت، این دفعه با قاطعیت گفت در حال آمادگی هستیم. می‌دونیم اتفاقی که بین این دو بار افتاده در طول یک هفته گذشته، بنا به گزارش وال استریت ژورنال تماس اسرائیلی‌ها بوده با کاخ سفید. اونها گفتن ما دیدیم و شاهد هستیم که جمهوری اسلامی بالغ بر 1000 سانتریفاژ رو منتقل کرده به این تأسیسات هسته‌ای و دارن اورانیوم غنی‌سازی میکنن. تاکید اسرائیلی‌ها این هست که بسیار علاقه دارن وارد این جنگ بشن. گفته میشه ترامپ بهشون گفته فعلا دست نگه دارید، ما هنوز بر میز مذاکره هستیم و هنوز امیدوار هستیم برغم این ناامیدی تلویحی که در صحبت‌های آخر ترامپ از روند مذاکره ما شنیدیم. اما این تأسیسات کوه کلنگ میدونیم که مشخصا در جنوب تأسیسات نتنز هست، تا به حال توسط آمریکایی‌ها هدف قرار نگرفته، اگرچه میگن در سال 2021 که انفجاری در اون رخ داده. به طور کلی در بازه زمانی فعلی انتظار میره که ترامپ این هدف رو انجام بده، این حملات رو انجام بده، اگرچه رسانه فاکس نیوز گزارش شده که هنوز هیچ آمادگی مستقیمی در این راستا وجود نداره. میگن باید یک لاینی ایجاد بشه بین در واقع خطوط هوایی نظامی آمریکا و بریتانیا و اروپایی‌ها و هنوز در عمل ترامپ این اقدامات رو آغاز نکرده، بالرغم آرایش نظامی بسیار شدیدی که ببینیم در روزهای گذشته در منطقه جریان داره. اما در خصوص میز مذاکره، بر اساس گزارش‌های منتشر شده می‌دونیم که آنچه که در روی میز هست و دارن صحبت می‌کنن و به نظر میرسن اصلا خوشایند ترامپ نیست، طرح پیشنهادی 10 روزه‌ای هست که کشورهای عرب منطقه منتقل کردن. گفته شده، جالب هست نکته‌ای که در این پیشنهاد هست، به نظر میرسه این کشورها نتونستن جمهوری اسلامی رو متقاعد بکنن که از مواضع خودش در خصوص تنگه هرمز عقب نشینی بکنه و اینها دارن کاری که می‌کنن دارن ترامپ رو متقاعد می‌کنن در خصوص اخذ عوارض. اینها به ترامپ گفتن اوکی، اگه تو دوست نداری جمهوری اسلامی عوارض بگیره ما اسمش رو عوض می‌کنیم، اسمش
کنارش میگذاریم مثلا هزینه صیانت محیط زیست، ولی جمهوری اسلامی یک پولی بگیره مثل همون تنگه ماکالا که بین مثلا کشورهای اندونزی و مالزی هست، یک پولی بگیره و حتی اگه نمیخواد اون پول دست خودش هم باشه، ما یک صندوقی درست میکنیم کشورهای منطقه باشن و پول اون عوارض ها بره داخل اون صندوق که همگی با نظارت هم برش نظارت بکنن. این پیشنهادها داده شده، اگرچه به نظر نمیرسه برای ترامپ خوشایند باشه. و نکته دیگه که ترامپ امروز بهش اشاره کرد، میدونید که با بازنشر تصاویر قربانیان اعدام در داخل ایران از دموکرات‌ها به نوعی در واقع نابرد و از اونها خواست که چشمشون رو بر شرایط در داخل ایران باز کنن. توجه رو آورد اینجا کنگره آمریکا، جایی که من صحبت کردم با یکی از جمهوری خواهان. رو ببینیم. روشنه که تنگه هرمز سرانجام باز خواهد شد، حتی اگر لازمه آن نابودی کامل زیرساخت‌ها و تجهیزات نظامی ایران باشه. البته ترامپ چنین چیزی رو نمیخواد. او دستش رو برای مذاکره دراز کرده، چون میخواد مردم ایران با کمترین میزان خسارت حکومت و کشورشان را پس بگیرن. اما مشخصه که خسارت‌های بیشتری وارد خواهد شد که عمدتاً متوجه اهداف نظامی خواهد بود. با این حال بدون تردید بخشی از زیرساخت‌ها هم آسیب خواهد دید و ممکنه توان تولید نفت ایران برای سالها صدمه ببینه. اگر ترامپ تصمیم بگیره جزیره خاک رو تصرف کنه و توانایی ایران برای شلیک موشک‌ها و پهپادها رو از بین ببره، من از اون حمایت خواهم کرد. جزیره خاک بخش کوچکی از ایرانه و چنین اقدامی تاثیر محدودی بر 92 میلیون ایرانی خواهد داشت. اما اگر این اقدام برای جلوگیری از کشته شدن آمریکایی‌ها و متوقف شدن کشتیرانی و تولید جهانی ضروری باشه، در اون صورت کار درستیه، هم به نفع مردم ایران، هم مردم امارات متحده عربی، کویت و بسیاری کشورهای دیگه. ما باید اطمینان حاصل کنیم که حقوق کشورهای همسایه آنگونه که تاکنون از سوی ایران نقض شده پایمال نشه. اما فرداد همین لحظه اینجا در کنگره آمریکا آقای پیت هگزت اینجاست، آقای دن کین اینجاست. اینها دارن در همین ساختمانی که من هستم در یک جلسه پاسخ میدن به پرسش‌های قانونگذاران، با اشاره به اینکه در طول 3 ماه گذشته پنتاگون هیچ کنفرانس خبری نداشته و به شدت دموکرات‌ها شاکی هستن. اینها اومدن اینجا پول جنگ رو درخواست بکنن. میدونیم 67 میلیارد دلار درخواست داده بودن 1 ماه پیش، بر اساس همون نامه ها اومدن، یعنی با همون مبلغ الان راضی ان. گرچه گفته میشه وقتی اون نامه رو ارسال کردن فرضشون بر این بود که جنگ تمام شده و احتمالاً هزینه بیشتر خواهد بود. اما الان آقای هگزت چندمین بار هست که میاد اینجا، ساعت‌ها میشینه در مقابل قانونگذاران دموکرات به سوال‌های اونها پاسخ میده، به امید اینکه این پول رو بتونه به دست بیاره. اگرچه دموکرات‌هایی که من باهاشون صحبت می‌کنم اینجا و اونها قرار هست این پول رو صادر بکنن، تصویب بکنن، به نظر اصلاً راضی نمیرسم و فکر نمی‌کنم که حداقل در کوتاه مدت بتونن این اختلافات رو حل کنن. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. ساعتی پیش در کاخ سفید وزیر جنگ آمریکا با اشاره به حملات اخیر به ایران گفت نیروهای این کشور هر شب توان عملیاتی جمهوری اسلامی رو بیش از پیش تضعیف می‌کنند. پیت هگزت هشدار داده هر گونه حمله به کشتی‌های تجاری با پاسخی 10 برابر شدیدتر روبرو میشه. بله، من هم مفتخر خواهم بود که در دوور باشم در کنار شما برای تشییع پیکر سربازانمون، کاری که خیلی از رؤسای جمهور نخواستن بکنن برای 47 سال. و خب تصور داشته باشید که ایران چطور مسیر خودش رو به سمت سلاح هسته‌ای داشت هموار میکرد. از بس سلاح متعارف برای خودشون انباشته کرده بودن که کسی جرئت نکنه باشون حرف بزنه. و خب ما منطقی بودیم در مورد تنگه هرمز، ولی خب دیدیم که اونها همچنان شلیک کردن به کشتی‌ها و همونطور که رئیس جمهور به همه گفت 10 برابر سنگین‌تر میزنیمشون و هر شب داریم میزنیمشون و اونا هم میخوان صحبت کنن. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، و روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی با ما هستند. آقای رحیم‌پور، با شما شروع می‌کنم. مشخصه که این حرفی که آقای هگزت میزنه خب روی زمین هم خیلی با واقعیت تفاوتی نداره. مشخصه که آمریکا الان داره ضربات سنگینی میزنه، اما آیا به نظر شما این میتونه معادله رو برای ناامن کردن تنگه هرمز توسط ایران تغییر بده؟ چون 10 تا سپاهی هم باقی بمونن با چند تا پهپاد میتونن به ناامنی دامن بزنن. درود بر شما آقای فرزاد، همینطور آقای رجبی و بینندگان محترم. تا الان در این 10 روز گذشته من فکر میکنم که علیرغم اینکه اون ریکالیبریشن توسط امریکایی ها در عملیات انجام شد، تمرکز زیادی روی در واقع توان نظامی جمهوری اسلامی که متمرکز بر تنگه هرمز بود اتفاق افتاد، ولی همچنان نشانه ای از اینکه جمهوری اسلامی عقب نشینی کرده باشه، کوتاه آمده باشه نداریم. ضمن اینکه ظرفیت موشکی جمهوری اسلامی هم که میدونیم با خسارت مواجه شده، حتی کاهش داشته، همچنان ولی داره
عمل میکنه. این دست فرمانی که آقای ترامپ و دولت امریکا دارن پیش میبرن، اگر تا اینجای کار موفق نبوده، من بعید میدونم که تا بعد از این هم بخواد در خصوص تنگه هرمز موفق باشه. یعنی نیاز به یک تغییر راهبرد وجود داره در ایالات متحده بابت اینکه بتونن فشار بیشتر و تاثیرگذار بر جمهوری اسلامی وارد کنن. انگار الان جمهوری اسلامی دست ایالات متحده رو خونده و میدونه که تمرکزش روی تنگه هرمز، داره در برابر فشار مقاومت میکنه تا ببینه مثلا از این ستون به اون ستون چه فرجی خواهد شد و با این وضعیت تاکنون عملا تنگه هرمز در واقع عبور و مرور کشتی ها در تنگه هرمز امن و آزاد نشده. آقای رجبی، این تغییر راهبردی که آقای رحیم‌پور بهش اشاره میکنه به نظر تنها راه پیش رو هست، اما سوال میلیون دلاری اینه که کدام طرف به نظرتون زودتر این تغییر راهبرد رو انجام خواهد داد؟ آیا ایالات متحده به سوی سرنگونی خواهد رفت یا بقایای جمهوری اسلامی به سوی یک تغییر معنادار؟ درود بیکران. مشکل میدونید کجاست؟ اینه که اون طرفی که هست آمریکاست و داره بازی میکنه، یه مقداری من فکر میکنم که دست جمهوری اسلامی رو خیلی بیشتر از اون چیزی که جمهوری اسلامی دست ترامپ رو خونده. یعنی موضوع چیه؟ خب جنگ شروع میشه که این جنگ واقعا موضوع تنگه هرمز همه رو غافلگیر کرد. خود جمهوری اسلامی غافلگیر کرد که دید چقدر تاثیر بزرگی توی دنیا داره و هم اینه که ترامپ رو غافلگیر کرد. اما خب این یه چکیه که یک بار میتونی بکشیش و یک بار میتونی خرجش کنی. یک اتفاقی که افتاد، درسته جمهوری اسلامی اینجا خلل بزرگی ایجاد کرد، مشکل درست کرد، اما یه اتفاقی خیلی بیشتر افتاد. اینجا اگر موضوع اسرائیل بود، الان موضوع جهانی شده و به خصوص منطقه. خب حالا شما اون طرف آمریکا رو میبینی، ولی من فقط آمریکا رو نمیبینم. الان خیلی ها کشورها توش هستن، شرکت‌های بزرگ جهانی هستن، بورس‌های جهانی هستن، کشتی، خیلی چیزها، یعنی سلسله چیزهای به هم مربوطه. خب میگویند که بگذاریم اینجوری فکر کنیم که توافقی شد و جمهوری اسلامی هم این راه رو باز کرد، دوباره رفتن. اما همین آدما اگر فردا دوباره دست به همچین کاری زدن و همچین بحرانی رو درست کردن، چه اتفاقی میفته؟ خب این تمامی این سلسله ها رو تحت شعاع قرار میده. پس این یک خطری شد برای خیلی ها، چه افراد قدرتمند، چه شرکت های بزرگ جهانی، کشورها که دیگه اصلا اینا بهش حمله کردن. پس الان راهبردشون چیکار میخوان بکنن؟ به نظر من، فکر کنم روز اولی که ترامپ انتخاب شد تو مصاحبه همین اینترنشنال گفتم یکی از غیر قابل پیش بینی ترین رئیس جمهورایی که تاریخ دیده ترامپه. ترامپ داره خیلی غافلگیرانه با اینها کار انجام میده. او اینجوری فکر میکنه، نتیجه گیریم اینه. همه اینجوری نگاه میکنن که ترامپ میخواهد این خط ساحلی رو بزنه و بعدش این نفوذ جمهوری اسلامی رو بگیره روی تنگه هرمز. اما واقعا این شکلی نیست. اونها تجربه حوثی ها رو دارن. موقعی که حوثی ها اینجا بودن، بیشتر از 1000 خورده کیلومتر، حوثی ها 100 کیلومتر ساحل دارن ولی نتونستن کسی جلوشونو بگیره. پس چی کار میخوان بکنن؟ کاری که میخواهد بکند به نظرم میخواهد در تهران اتفاق بیفته، نه در خط مرزی. این اتفاقی که داره خط مرزی میفته بیشتر برای این فشاریه که در تهران صداش در بیاد. پس یک شکلی اتفاق افتاده که مسئله این نیست که دووم میاره، مسئله اینه که در چه حالتی زودتر در تهران تغییر ایجاد کنن. چون الان مشکل ترامپ نیست، مشکل اسرائیل نیست، مشکل همه است. حالا این آدما، من اینجوری نگاه میکنم، این آدما چه قالیبافش باشه، همه اینها، هر کدوم اینها برن توافق هم بنویسن، بگوین تنگه هرمز هم میدهیم، به این آدما اعتماد نمیشه. چون این آدما میتونن دوباره همین کارو بکنن. تنگه هرمز رو شما با هر سلاح پرسه‌زن هم میتونی ناامنش بکنی. پس به نظرم این مرحله‌ای که ما درش هستیم
مرحله‌ایه که مقدماتی ایجاد بشه تا تغییراتی در راهبرد تهران در خود اشخاص تهران اتفاق بیفته. پس یک جملهش میشه احتمالاً ترورها در راه، احتمالاً افراد زدنشون در راه، احتمالاً آمریکا گزینه‌هایی رو داره بررسی میکنه و اتفاق اصلی که میفته فکر نمی‌کنم تو خط ساحلی باشه. آقای رحیم‌پور، یک مثالی در انگلیسی هست، میگن قبل از اینکه بهتر بشه بدتر خواهد شد. مشخصه که هر دو طرف دارن از این نردبان افزایش تنش بالا میرن. آیا روزهای بسیار دشوارتری برای ایران و منطقه پیش رو تصور میکنید؟ اصلا دو تا وضعیت بیشتر وجود نداره، یا اینکه در شرایط کنونی مثلا ترامپ کوتاه بخواد بیاد، البته نشونش نیست، دارم وضعیت روی کاغذ رو میگم، کوتاه بیاد و حاضر بشه که کماف سابق با جمهوری اسلامی مثلا بر سر تنگی هرمز مذاکره کنه، یا اینکه دست فرمون رو عوض بکنه. در این صورت یعنی با تغییر راهبرد که البته میشه نشونه هاش رو میشه دید، چون در 10 دوره حملاتی که در این درگیری اخیر شکل گرفته به صورت مداوم دامنه حملات امریکایی ها افزایش پیدا کرده، گسترده تر شده در جغرافیای جمهوری ایران، از جنوب تا شمال غرب رو الان در بر میگیره، نزدیک 35 تا 40 شهر 40 نقطه در واقع هدف قرار گرفته، اما این تدریجا اتفاق افتاده. خب این میتونه یک نشانه باشه بابت این. یا صحبتی که در مورد کلنگ‌ازلا داره مطرح میکنه، اگر واقعا بخواد به کلنگ‌ازلا عملیات انجام بده که با تمام تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی که قبلا بوده تفاوت آشکار داره، هم با نتنز هم با فوردو کاملا متفاوت هست اونجا، اگر بخواد اون کار رو انجام بده لازمش تشدید بسیار زیاد درگیری ها و نتیجتا عملیات خیلی گسترده تر هست. حتی من فکر میکنم که ممکنه دست اسرائیل هم در این وضعیت بازتر بشه برای اقدام، چون چنین اقدامی، این که وضعیت تنگی هرمز رو شما شیفت بدی به سمت تأسیسات هسته‌ای، اون هم کلنگ‌ازلا، این نیازمند یک وسعت و شدت بسیار زیاد نسبت به این درگیری‌هایی است که الان وجود داره. این میتونه نشانه‌ای از تغییر راهبرد باشه بابت اینکه جمهوری اسلامی رو بسیار بیشتر تحت فشار قرار بده. عراقچی 2 روز پیش در اون مصاحبهش داره میگه که ما بعد از هفته دوم دیگه دستاورد راهبردی نداشتیم و رفتیم به سمت خسارت‌های راهبردی. اتفاقا مقطعی که آتش‌بس رو جمهوری اسلامی میپذیره وارد مذاکره میشه، زمانیه که خسارت‌های راهبردی براش ایجاد میشه. اگر این همه اینها رو جمع کنیم، قاعدتاً در صورتی که ترامپ تصمیم داشته باشه مسئله رو گسترش بده و فشار بیشتری ایجاد بکنه، حتما بایستی شاهد افزایش درگیری‌ها و طبیعتاً افزایش میزان خسارت‌ها در همه اطراف و جوانب باشیم. آقای رجبی، میشه حد زد که اگر تنش‌ها همینطوری ادامه پیدا بکنه، در یه جایی شکل این تنش‌ها، شکل این معادله عوض خواهد شد؟ یعنی دیگه فقط زدن تأسیسات ایران نخواهد بود. اون اتفاق به نظرتون از کجا جرقه خواهد خورد؟ آیا حمله احتمالی در ساعت‌های پیش رو علیه تأسیسات هسته‌ای در کوه کلنگ خواهد بود؟ آیا حمله تلافی جویانه ایران به یکی دیگر از کشورهای منطقه خواهد بود؟ آیا ممکنه کشورهای حاشیه خلیج فارس رویکرد دیگری رو پیش بگیرن، کما اینکه الان از قطری ها داریم میشنویم موضوع رو دارن میبرن به شورای امنیت؟ این جرقه به نظرم جایی زده شد، الان زده شده، صداش در نیامده. ببینید جمهوری اسلامی یه کار خیلی عجیبی کرد. این موضوع انتقام، بحث انتقام از ترامپ بود که بعد دیگه تیر خلاصش اومد مجتبی خامنه‌ای هم این رو زد و گویا یه سری اطلاعات هم اسرائیل میده به ترامپ. خب اگه ترامپ رو بشناسه، مثلا یه آدم یا قدرتمندترین آدم کره زمینه، این آدم رو شما تهدید به کشتن میکنی، خب معلومه که باید منتظر سی عواقب باشی. تازه کسایی رو که دارن تنش رو میارن پایین مثل قطر، تو میری اونم میزنی. یعنی چی؟ یعنی خودت میخوای بعدش میری سعودی هم میزنی، کسای دیگر هم میزنی. پس این پیش زمینه های اون انفجاره اتفاق افتاده. یه بار عرض کردم تمامی
چیزهای نجاتی که چتر نجات هایی که برای جمهوری اسلامی انداخته شده بود خود جمهوری اسلامی داره پاره میکنه. اما انفجاره رو من فکر میکنم که جای اتفاق میفته که اسرائیل پاش بیاد وسط. الان آمریکا به دلیل اینی که داره خیلی نامتقارن حمله میکنه، یعنی شما نگاه میکنی اولش یه چیز عادیه یه جای خیلی بزرگ میشه این به دلیل اینه. البته اسرائیل هم یه ذره براش مهمه دیگه، نمیخواد دوباره وارد بشه بعد بگن وایسا حالا حمله نکن. اما انفجار موقعی مشخص میشه که الان تکلیف حزب الله داره مشخص میشه. اینا رو دقت کنیم، تکلیف حزب الله خیلی داره مشخص میشه. رئیس جمهور لبنان رفته، هشت شعبی تو عراق وضعیتش خیلی عجیب غریب شده، چند تا از سرانش فرار کردن به دلیل اینکه نخست وزیر عراق از وقتی که اومده داره یک سری جاها یک سری کسا رو دوباره جدید میگیره که مثلا احمد اسدیه. خب جمهوری اسلامی محاصره احتمالاً خیلی جدی بشه. من حتی محاصره زمینی رو میتونم پیش بینی بکنم که این یک سری از زدن‌ها که داره اتفاق میفته این محاصره زمینی باشه. موضوع پرواز ممنوع احتمال داره اتفاق بیفته. همه اینها پیش زمینه هاییه که احتمالاً اینا قبلا این چیز اتفاق افتاده، یعنی اون جرقه اتفاق افتاده، اما انفجارش به این جاییه که اسرائیل وارد کار بشه. اون موقع ما احتمالاً به سکانس های پایانی ماجرا میرسیم. حالا تو اون آخر ماجرا اینی که جمهوری اسلامی و الان این شکافی که در خودشون افتاده که این شکافه اگر یکی بود الان چند دسته هست، این شکافه آیا در اون موقع همشون سوار یک کشتی با هم میخواهند غرق بشن یا اصلا شاید دست به میشه گفتش که زمین سوخته بزنن، حالا هرچی موشک دارن به جاهایی بزنن، یا نه اون موقع یک سری افرادی که تو این کشتی هن و میخوان نجات پیدا بکنن اونا یک کسای دیگر رو هل میدن پایین که من این دومی رو بیشتر نشونه هاش رو میتونیم ببینیم. حرفی رو که عراقچی میزنه، عراقچی یک نفر نیست، کسان دیگه هم هستن که الان کل ماجرا رو خیلی باهاش میشه گفت زاویه دارن و اینجاست که ترامپ داره درست بازی میکنه، میخواهد کاری رو بکنه که خود اونها به دست خودشون بخواهن یک کسایی رو خارج بکنن. اما عرض کردم این جرقه انفجار زده شده ولی داره پازل هاش چیده میشه. ممنونم از شما. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی و روح الله رحیم‌پور روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش در شبکه اجتماعی تروت سوشال با انتشار تصاویری از عرفان اسفندیاری و گل محمد محمدی، دو معترض اعدام شده اعتراضات دی جمهوری اسلامی رو حکومتی وحشی خوند. دونالد ترامپ با یادآوری 52,000 جان باخته اعتراضات در ایران از دموکرات‌های آمریکا پرسیده در قبال این جنایات در ایران چه زمانی از خواب بیدار میشن. او در پستی جداگانه تصویر یک زن رو هم منتشر کرده که او خطاب به جمهوری اسلامی پیامی برای پایان دادن به کشتار در ایران دست گرفته. سیامک آرام تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای آرام، چه اهمیتی به نظرتون داره اینکه رئیس جمهوری آمریکا این تصویر رو بازنشر میکنه؟ تمام اهداف اصلی سازمان‌ها و نهادهای حقوق بشری، مجموعه مختلف، دیاسپورا ایرانیایی که به هر حال خارج از کشور دسترسی دارن برای اینکه توجه افکار عمومی رو بگیرن، توجه سیاستمدارا رو در کشورهایی که هستن بگیرن، توجه رسانه‌ها رو بگیرن، اینه که این موضوعات رو نور بتابونن و در واقع باعث بشن فشار بیاد به دولت‌ها در کشورهای مختلف که این قطعهای حکومتی، این سرکوب‌ها و این شکل از در واقع برخوردهای غیر انسانی و غیر قانونی در واقع متوقف بشه. مجموعه ما، سازمان همبستگی ملی برای ایران، مجموعه مشابه، همه تلاششون اینه که این توجهات رو در کشورهایی که هستیم جلب کنیم. برای از این حیث اهمیت داره. به هر حال نوری تابیده میشه. الان توجه رسانه‌ها بیشتر به مسئله اعدام در داخل ایران، افکار عمومی، سیاستمداران. البته موضع‌گیری آقای ترامپ و موضع‌گیری‌های از این دست دو تا کارکرد عمدتاً داره. یکی خب اهرام فشار به تهران به خاطر وضعیتی که الان با هم دیگه دارن در کنار پکیج نظامی و اقتصادی، اون فشار نظامی اقتصادی که وجود داره، و از طرف دیگه مصرف داخلی داره، یعنی فشار بر
دموکرات‌ها، حزب رقیب، که اونها رو هم بتونه با در واقع اهدافی که اجندایی که دولت آقای ترامپ داره دنبال میکنه بتونه همراه بکنه. اما در این حال هم واقعیت بیرونی اینه که در تمام این دوره ها، چه در مذاکرات دوره های گذشته که کشورهای اروپایی هم درش نقش داشتن، چه در هر دوره‌ای که آمریکا در این دوره هم در این مذاکرات حضور داشته، اساساً مسائل حقوق بشری، نقض گسترده حقوق بشر در ایران، اعدام‌ها، سرکوب، زندان‌ها، اینها هیچ کدوم محلی از اعراب یا بخشی از گفتگو و مذاکرات نبوده، یا بخشی از در همین تفاهم‌نامه اخیرم همینطور بوده. هیچ گزاره‌ای، هیچ بندی مبتنی بر فشار بر تهران برای متوقف کردن این دستگاه سرکوب رو شاهدش نیستیم. بنابراین من فکر می‌کنم بیشتر اون دو کارکرد رو داشته و نه اینکه بخواد در متن توافقنامه یا در گفتگوها بخواد ادامه پیدا بکنه. به حزب رقیب دموکرات‌ها اشاره کردید. در همین پست آقای ترامپ میگه که دموکرات‌ها باید بیدار بشن و همراهی بکنن و توجه بکنن به جنایات جمهوری اسلامی. چه هست دقیقاً خواستش به نظر شما؟ چه چیزی به طور ملموس از دموکرات‌ها میخواد؟ ببین، اون چیزی که تا الان مشخصه اینه که به نظر میاد که ایالات متحده استراتژی روشنی در زمینه مواجهه و رویارویی که در ماه‌های اخیر با جمهوری اسلامی داشته نداشته. یعنی این تغییرات پرسرعتی که می‌بینیم در موضع‌گیری‌ها که میتونه صبح حملات شدیدی شروع بشه، شب یک آتشبسی یا یک تفاهم‌نامه امضا بشه. بنابراین این تغییر و تحولات هم هست. به هر حال برای تداوم وضعیت فعلی، اگر بخواد وضعیت نظامی و جنگی ادامه پیدا بکنه، به هر حال حمایت کنگره و مجالس آمریکا و حمایت حزب رقیب هم براش لازمه. به هر حال اونا در مقابل این جنگ به خاطر تبعاتی که در آمریکا داشته، مسائل اقتصادی و به هر حال اختلافات سیاسی، همراه این جنگ نبودن. بنابراین اونها از این دریچه بهش نگاه میکنن. ممنونم از شما. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از واشنگتن. رویترز میگه ارتش لبنان بعد از عقب نشینی نیروهای اسرائیلی از جنوب این کشور در حال استقرار سربازانش در این مناطق. همزمان رئیس جمهوری لبنان در دیدار با دونالد ترامپ در کاخ سفید گفت هدف نهایی بیروت پایان دادن همیشگی به خصومت میان لبنان و اسرائیل. جوزف اون در پایان سفر 4 روزش به واشنگتن درباره اجرای توافق خروج نیروهای اسرائیلی از جنوب لبنان و تثبیت آتش‌بس بعد از ماه‌ها درگیری با ترامپ گفتگو کرد. این دیدار همزمان با مذاکرات مستقیم و کم سابقه لبنان و اسرائیل با میانجیگری آمریکا انجام میشه. ترامپ هم در این دیدار گفت اگر رئیس جمهوری لبنان بخواد با حزب الله گفتگو میکنه. من با حزب الله هم صحبت خواهم کرد. من با همه صحبت میکنم. با کسانی صحبت میکنم که خیلی فکر میکنن شاید نباید باهاشون صحبت کنم. اینو میتونم به شما بگم، اگر رئیس جمهور لبنان بخواد که من با حزب الله صحبت کنم، میدونید که ایشون با حزب الله برای مدت‌ها زندگی کرده. اگر آقای رئیس جمهور بخواد که با حزب الله صحبت کنم، این کار خواهم کرد. همکارم اردوان روزبه از وزارت خارجه به ما پیوسته. اردوان، رئیس جمهوری لبنان حالا به واشنگتن آمده، شرایط همچنان شکننده و سیال هست در جنوب لبنان، ولی یک آتش‌بسی هم بالاخره کم و بیش در جریان هست. چه بوده تا اینجا دستاورد سفر رئیس جمهوری لبنان؟ جوزف اون رئیس جمهوری هستش که تقریبا میتونیم بگیم از سال 2009 تا الان اولین رئیس جمهور لبنان هستش که به دیدار یک رئیس جمهور در ایالات متحده آمریکا داره میاد. البته برخی تحلیلگران بر این باور هستند یکی از دلایل فراهم شدن این دیدار نوع نگاه رابطه دوستانه‌ای هستش که بین خود آقای ترامپ و اون وجود داره. اما نکته‌ای که وجود داره این هستش که اینجا آقای اون در کاخ سفید آمده تا مجاب کنه ایالات متحده آمریکا رو که اسرائیل رو وادار به عقب نشینی از مناطق جنوبی لبنان بکنه. یکی از دغدغه‌های مهمی که لبنان تا این لحظه داشته و داره مسئله حضور نیروهای اسرائیلی در جنوب لبنان که منطقه حائلی هستش که ارتش اسرائیل باور داره برای جلوگیری از حملات حزب الله به خاک لبنان ایجاد کرده، جایی که تا مناطق شمالی رودخانه لیتانی بالا رفته بود. اما مذاکرات
مذاکرات اولیه در ماه ژوئن یک پیمان نسبی رو ایجاد کرد که فرایندی رو برای خروج اسرائیل تعریف می‌کرد، فرایندی برای جایگزینی نیروهای ارتش لبنان در منطقه و حذف به مرور در واقع نیروهای حزب الله. حالا ما با این دیدار که در این سفر 4 روزه آخرین بخش این سفر دیدار با آقای ترامپ و البته گفتگوی هم با آقای روبیو بوده، میدونیم که یکی از بندهای اجرایی عملی شده. در استان نبطیه دست کم 3 منطقه قرار هستش که کاملا اسرائیل عقب نشینی بکنه و ارتش لبنان به عنوان منطقه آزمایشی جایگزین نیروهایی بشه که پیش از این حزب الله بوده و بعد اسرائیل اونجا رو گرفته و حالا استقرار نیروهای ارتش لبنان خواهد بود. ذوالغربیه اولین قسمت از این 3 منطقه هستش که در حال حاضر، در حالی که ما همین الان داریم صحبت میکنیم، نیروهای لبنانی درش دارن مستقر میشن. اما نکته‌ای که وجود داره صحبت آقای ترامپ که گفته اگر حزب الله، اگر رئیس جمهور لبنان بخواد حتی حاضر به مذاکره با حزب الله هستش. حزب الله این مسئله رو رد کرده و تاکید کرده حاضر به هیچ نوع مذاکره‌ای با آقای ترامپ نخواهد بود. دلیل این قضیه خیلی روشنه. به طور موازی 2 محور در 2 مذاکره داره پیش میره که محور مذاکره بین آمریکا و جمهوری اسلامی قطعاً به نفع حزب الله خواهد بود اگر به نتیجه‌ای برسه، در حالی که در مذاکرات 3 جانبه لبنان، آمریکا و اسرائیل در عمل جایی برای حزب الله تعریف نشده. همونجور که آقای روبیو هم در دیدار با آقای اون تاکید کرده، گفته آینده باید به نحوی باشه که نیرو و قدرت و سلاح در اختیار دولت مرکزی باشه و چیزی به اسم حزب الله در دولت آینده نمیتونه نقش بازی کنه. البته مسئله مهم در اینجاست که آقای اون فقط به دنبال این فشار و خروج اسرائیل نیست. واقعیت اینه که حجم بسیار زیادی اقتصاد لبنان لاغر شده، چیزی که آقای روبیو هم بهش تاکید کرده و گفته باید یه اجماع جهانی برای کمک‌های اقتصادی، برای رونق و همچنین راه‌اندازی مراکز و کارخانجات در خاک لبنان باشه تا این رونق به خاک لبنان برگرده و عملاً قدرت حزب الله که بخشش نه فقط در عرصه حالا نظامی در لبنان محسوب میشه بلکه در عرصه فرهنگی و سیاسی هم نقش خودش رو بازی میکنه، اهمیت پیدا میکنه که چنین روندی توأم با همین اتفاقات باشه. ما حالا میتونیم بخش اول این عملیات تغییر و یا به نوعی رسیدن به یک صلح قطعی‌تر انجام شده، ولی بخش‌های دیگری وجود داره. حزب الله هنوز وجود داره. اسرائیل گفته منطقه حائل رو به این زودی ترک نخواهد کرد، اما با دید مثبت‌تری به این اتفاق نگاه میکنه. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از وزارت خارجه با ما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل هم از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، هر چقدر که این آتش بس بین اسرائیل و لبنان قوام بیشتری میگیره، به خصوص با این چانه‌زنی‌هایی که واشنگتن هم میانجیگر اون هست، رئیس جمهوری لبنان اومده اینجا به واشنگتن دی سی، حزب الله میدونه که خب حلقه به دور اونها داره تنگ و تنگتر میشه. تا کجا به نظرتون رهبری حزب الله تحمل خواهد کرد و چقدر این آتش بس و توافق میتونه ادامه دار باشه اگر حزب الله نخواد سلاحاش رو زمین بذاره؟ من فکر می‌کنم مسئله زمان اینجا خیلی برای حزب الله کلیدیه، چون حزب الله میدونه که آقای ترامپ الان داره این پروژه ها رو جلو میبره و رئیس جمهور بعدی، خصوصا اگه قرار باشه کسی که از طرف حزب جمهوری خواه انتخاب میشه یک کسی باشه مثل آقای ونس که اون نگرش رو داره، یا دموکرات هایی که ممکنه این طور که آقای ترامپ داره سعی میکنه جهان رو تغییر بده برخلاف وعده هایی که داده بود موقعی که میخواست بیاد به کاخ سفید، حزب الله احتمالاً تمام تلاشش رو میکنه که سلاحاش رو زمین نگذاره، بتونه قدرتش رو تا جایی که میتونه نگه داره و همون کاری رو بکنه که جمهوری اسلامی میخواد بکنه. یعنی در واقع این 2.5 سال باقی مونده از دولت آقای ترامپ رو دوام بیارن تا ببینن بعدش دوباره چطور میتونن قدرت رو کم کم تجمیع بکنن. و کاری که آقای ترامپ میخواد بکنن کار ساده‌ای واقعا نیست. اینکه شما بتونین یه گروهی که دهه هاست الان در جنوب لبنان قدرت رو عملا در دست داره، اونها رو راضی بکنین که سلاحاشون رو کنار بزنن، یه گروه دیگه ای رو از خود لبنانی ها حالا فعلا در این مرحله دارن تلاش میکنن تسلیح بکنین، ترین بکنین و بخواین که بیان جای اونها رو بگیرن و امنیت رو برای مردم برآورده بکنن، با توجه به تجربه هایی که آمریکا در عراق داشته، در افغانستان داشته
در تربیت نیروها، اینها کار مشکلیه و واقعا نمیشه گفت که نتیجه چه خواهد بود، ولی حداقلش اینه که آقای ترامپ داره تلاشش رو میکنه که خاورمیانه رو چهرهش رو تغییر بده و یک اهرم فشار بسیار مهم رو از جمهوری اسلامی بگیره. اینکه چقدر روی زمین نیروهای دیگه همراهی بکنن، لبنان اراده داشته باشه، ارتش لبنان بتونه، یعنی رهبری لبنان ارتش رو قانع بکنه و اونها هم کار بکنن، بشه برخی از نیروهای حزب الله رو بهشون انگیزه داد که سلاح‌ها رو زمین بذارن، باید صبر کرد که دید، ولی کار دشواریه واقعا. خانم پزشک لطفاً با ما بمونید، میخوام یه تیکه‌ای از این گفتگوی امروز جوزف اون رئیس جمهوری لبنان با همتای آمریکا آقای ترامپ رو پخش بکنم که گفته به نیروهای مسلح لبنان باور داره و از ترامپ خواسته که با حمایت اونا از جمله حمایت سیاسی به تقویت نیروها و برقراری امنیت و ثبات در منطقه کمک کنه. قطعا با حمایت پرزیدنت ترامپ. من صحبت کردم با ایشون، تلفنی هم پیشتر صحبت کردم، گفتم که هم نیاز داریم به حمایت سیاسی و مثل هر نیروی مسلح دیگری در جهان، نیروی مسلح لبنان ستون فقرات امنیت و ثبات ماست. در سال 1975 خب ما دیدیم نتیجه سقوط و فروپاشی نیروهای مسلح ما ظاهر شدن این نیروهای شبه نظامی بود. نمیخوایم که شاهد این وضعیت باشیم، بنابراین میخوایم که نیروهای مسلح لبنان همچنان ازشون حمایت بشه. خانم پزشک، در همین دیدار آقای ترامپ گفتش که حاضر حتی با خود حزب الله هم گفتگو بکنه. حزب الله یک نیروی نیابتی کوچک حاشیه‌ای در لبنان نیست، نفوذ زیادی داره، فقط هم نظامی نیست، شما بهتر از من میدونید سیاسی هم در بدنه این کشور نفوذ معناداری داره. چقدر فکر میکنید که آقای ترامپ میتونه از اهرم‌های سیاسیش هم استفاده بکنه برای اینکه تا اندازه حزب الله رو بیاره در مدار این گفتگوهای اسرائیل و لبنان؟ ببینیم، به نظر من این که آقای ترامپ این انعطاف رو داره که خارج از اون باکسی که همیشه رؤسای جمهور آمریکا به طور سنتی درش میموندن و با یه سری گروه‌ها به هیچ عنوان حاضر نبودن کار بکنن، دیدار بکنن، در این حال میدونه کجاها از اهرم‌های فشار استفاده بکنه واسه تمام زیرنفعان، از جمله فشار روی اسرائیل. این میتونه برای آقای ترامپ فرصت ایجاد بکنه. همونطور که قبلا هم گفتم، مهمترین مسئله زمانه. بنابراین استفاده کردن از یه همچین تاکتیک های دیدار با حزب الله، سعی کردن این که شکاف بندازه بین نیروهای وفادار، رهبری سعی بکنه که در این حال که داره عملیات نظامی انجام میده تطمیع بکنه، تضعیف بکنه، میتونه بهش کمک بکنه، ولی در این حال 2.5 سال بیشتر وقت نداره و خب حزب الله و چه سران حزب الله چه بدنه حزب الله میدونن که اونها در اون منطقه هستند و میتونن این زمان رو به نفع خودشون کش بدن، ولی احتمال اینکه به هر حال این تاکتیک ها حداقل یه کار جدیدی است که آقای ترامپ داره سعی میکنه امتحان بکنه که در کنار کارهایی که دیگه که داره میکنه کمی حزب الله رو از این وضعیتی که انقدر درگیر همه جنبه‌های سیاسی و اقتصادی و نظامی در لبنان هست دور بکنه. به نظر من نمیشه خیلی ایرادی به آقای ترامپ گرفت که چرا میخواد با همچین گروه‌های دیدار بکنه، راهیه که نرفته و شاید نتیجه بده. آیا احتمالش زیاد و مطمئن نیستم، ولی به هر حال برای حزب الله هم طبیعتاً یک فاکتور بسیار مهم وضعیت جمهوری اسلامی. اینطور نیست؟ چون اگر جمهوری اسلامی بتونه به بقاش و قدرتش در منطقه ادامه بده، اونها هم میتونن نفس راحتی بکشن و برعکس اگر جمهوری اسلامی تضعیف بشه، اونها هم باید به دنبال راه حل دیگری برای ادامه حیات باشن. این نکته بسیار مهمی که اشاره کردین. این یه بالانس بسیار سختی که حزب الله باید حفظ بکنه. یکی اینه که میدونه که جمهوری اسلامی تحت فشاره، یعنی اگر جمهوری اسلامی قرار باشه نباشه و اینها در لیست دشمنان آمریکا کماکان بمونن، خب میدونه که آیندهشون با مشکلات بیشتری مواجه میشه. بنابراین اینها هم احتمالاً باید سعی بکنن که کاری بکنن که جمهوری اسلامی حمایتش رو از روی اینا برنداره، جمهوری اسلامی رو نگه دارن تا زمانی که وجود
داره و اگر قرار باشه جمهوری اسلامی حالا به این شکلی که هست نباشه، سیاستش تغییر بکنه، آمریکا اون چیزی که میخواد رو به دست بیاره و شرایط تغییر بکنه، اینها بتونن دوام پیدا بکنن حتی اگر که در قدرت انقدر سهیم نباشن. بنابراین اونها به اندازه کافی انگیزه دارن که سعی بکنن ببینن چه جایی براشون در این صحنه جدید وجود داره یا چه امتیازاتی ممکنه بتونن از آقای ترامپ بگیرن، خصوصا آقای ترامپی که نشون داده حاضر به معامله است و حاضره که حتی در برابر اسرائیل میگم کارهایی رو بکنه که رؤسای جمهور قبلی نکردن. بنابراین اونها هم فکر میکنم از این فرصت قاعدتا سعی میکنن به نفع خودشون استفاده بکنن. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. وزیر خارجه فرانسه بازداشت 2 نفر از کارکنان دیپلماتیک سفارت این کشور رو در تهران نقض آشکار مسئولیت دیپلماتیک خونده. وزارت خارجه فرانسه هم با احضار کاردار جمهوری اسلامی در پاریس رسما به این اقدام اعتراض کرده. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، این 2 کارمند زیر فشار روانی به حتی ضرب و شتم قرار گرفتند. بعد از این حادثه مقامات فرانسوی در حال بررسی کاهش سطح حضور کارکنان سفارتشون در ایرانند. علی حسن‌پور خبرنگارمون از برلین با ماست. علی، مشخصه که پاریس به شدت ناراضی از برخوردی که جمهوری اسلامی داشته با دیپلماتاش. دقیقا همینطوره، ولی خب فردا تا الان بر اساس بیانیه‌ای که فرانسه در واقع اعلام کرده احتمال اینکه سفارت در تهران بسته بشه یا سفیر خارج بشه نیست. اما اجازه بده ماجرا رو یکم بیشتر باز بکنیم. زمانی که این 2 تن در واقع کارکنان دیپلماتیک فرانسه در تهران به طور ناگهانی از سوی نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی بازداشت شدن، بر اساس اطلاعات اختصاصی که به ما به ایران اینترنشنال رسیده، این 2 نفر به محلی نامعلوم منتقل میشن. برای چند ساعت اونجا تحت بازجویی قرار میگیرن. در این مدت با فشار روانی، آزار روبرو میشن و دست کم یکی از اونها مورد ضرب و شتم فیزیکی قرار میگیره. خب پس از پایان بازجویی این 2 کارمند آزاد میشن و میتونن به سفارت فرانسه برگردن. بر اساس اطلاعات موجود هر دوی اونها حالا در محلی امن در سفارت فرانسه قرار دارن و با این حال خب به دلیل ملاحظات امنیتی جزئیاتی دقیق از زمان در واقع نحوه بازگشت اونها اعلام نشده. قرار هستش که مجددا در واقع به فرانسه برگردن. اما واکنش رسمی فرانسه 1 روز بعد از در واقع این حادثه با اظهارات وزیر امور خارجه فرانسه بود، ژان بارو. در واقع بارو اعلام کرد که این 2 نفر بدون هیچ دلیل موجهی برای چندین ساعت بازداشت شدن، بازجویی شدن و یکی از اونها مورد آزار فیزیکی قرار گرفته. بارو این اقدام رو نقض آشکار مسئولیت دیپلماتیک و یک اقدام بسیار جدی برای ایجاد رعب و وحشت توصیف میکنه. وزیر امور خارجه فرانسه اعلام کرد که مستقیما با عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی گفتگو کرده و اعتراض و خشم شدید فرانسه رو به او منتقل کرده و بارو در واقع برخورد و تعرضی جدی رو اعلام کرده و گفته بسیار بسیار این مورد غیر قابل قبول هستش و هشدار داده که آنچه برای 2 مأمور سفارت رخ داده بدون پیامد نخواهد بود. موضوعی هستش که بسیار بسیار مهمه. اما در مرحله بعدی دیدیم واکنش فرانسه از سطح تماس بین 2 وزیر خارجه در واقع وزیر امور خارجه فراتر رفت. وزارت خارجه فرانسه روز سه‌شنبه کاردار جمهوری اسلامی رو در پاریس احضار کرد. این احضار به درخواست بارو وزیر امور خارجه فرانسه در واقع و از سوی دبیرکل وزارت امور خارجه فرانسه انجام شد. سخنگوی وزیر امور خارجه فرانسه اعلام کرد که در این دیدار شدیدترین محکومیت پاریس نسبت به آنچه حمله از پیش طراحی شده و عامدانه خونده شده بود به کاردار جمهوری اسلامی ابلاغ شده. فرانسه همچنین از مقامات جمهوری اسلامی خواسته که در خصوص این حادثه شفاف سازی بکنن، اعلام بکنن، عاملان اون رو مجازات بکنن و مطابق با در واقع تعهدات بین‌المللی خودشون و امنیت در واقع دیپلمات‌ها رو بتونن تضمین بکنن، اونطور عمل بکنن و اینکه فرانسه بتونه در واقع دیپلمات‌ها در تهران کار بکنه. اما خب همزمان با این واکنش‌های رسمی اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال نشون میده که این حادثه فقط به
وضعیت این دو دیپلماتیک محدود نشده و حالا در بین کارکنان سفارت فرانسه در تهران یک موجی از نگرانی ایجاد شده. حتی گفته شده برخی از کارکنان درخواست کردن که پیش از پایان مأموریتشون به فرانسه برگردن و برخی دیگه هم خواستار اون شدن که بتونن حداقل فعالیت خودشون رو در سفارت موقتا متوقف بکنن، به پاریس برگردن. در نتیجه دولت فرانسه حالا در سطوح امنیتی هم در پاریس و هم در تهران به نظر میاد چند گزینه رو داره بررسی میکنه. یکی این گزینه‌ها این هستش که تشدید تدابیر امنیتی رو بیشتر بکنه برای جلوگیری از تکرار، و گزینه دوم انتقال بخشی از کارکنان هستش به فرانسه. ممنونم از تو علی حسن‌پور، خبرنگارمون از برلین با ما، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.